آذرخش خانم. آقا عامر. سلام، خوب هستین؟ سلام، سعی میکنم خوب باشم. شما چطورین؟ منم خوبم، ممنونم. اومده بودم دنبال مته خان. وقت دندون پزشک داریم. دندون پزشک؟ دوام دانشکده دندون پزشکیه. میدونم، به درسش ادامه میده، نگران نباشین. امیدوارم. در از خوب شد دیدمتون. شاید این موضوعی نباشه که بشه سرپای فیصلش داد، ولی میخواستم بگم که راجع به دعا اصلا جای نگرانی وجود نداره خانم. شخصا بهتون قولشو میدم. ماها طوری که فکر میکنین آدمای ترسناکی نیستیم. داداشم، خانومشم خونگرمن، عادل و دلسوز و فهمیدن. مطمئنم همینطورن. ممنون از توجهتون آقا عامر. به امید دیدار. فردا شب هم خواهیم داشت. فردا شب؟ مگه شما میایین؟ ما زندگی کلونی داریم، همه جا رو با هم میریم و با هم میاییم. میشه گفت نژادی از مورچگانی. شوخی میکنم، نگران نباشین آذرخش خانم. اومدم بابا. خوش اومدی پسرم. خانم حال شما؟ خوبم ممنون مته جان. راستی مجازاتم معلوم شد. 3 روز تعلیق بدکم نیستم مگه نه؟ خب دیگه از ماست که بر ماست پسرم. بله. مته خان برات یه پیشنهاد دارم. بله خانم بفرمایید. میتونم تعلیقتو عقب بندازم. جدی میگین خانم؟ بله، اما چند تا شرط داره. بله خانم بفرمایید. اول اینکه بعد از این توی هیچ درگیری وارد نمیشی. این یکی که عمرن. دوم اینکه تا آخر سال تحصیلی تو مراسم غذای آخر هفتمون تو هم کمک میکنی، داوطلبانه. اگه رضایتمو جلب کنی تعلیقتو پاک میکنم و کسر نمرم نمیشه اصلا. باشه حرفی نیست، من هستم. خوبه؟ غیبت، دیر کرد، بهانه تراشی، ممنون. نه عمرن حله. باشه خوبه، قبوله. پس همین فردا صبح میری امور دانش آموزی و اسم نویسی میکنی. باشه چشم خانم، خیلی ممنون. این مراسمی که میگین چیه؟ مته خان براتون توضیح میده. به اندازه توضیحش وقت نداری؟ برای ساکنین این محدوده که درآمد پایینی دارن از آشپزخونمون به طور رایگان پخش غذا و مواد غذایی داریم. چقدر عالی. واقعا بهتون تبریک میگم. متشکرم. پس برای توضیحش زمان داشتین. خداحافظ آقا عامر. آذرخش خانم. آذرخش خانم خیلی ممنونم. خواهش میکنم عامر. آقا عامر. آذرخش خانوم آذرخش خانوم. آقا عامر با دوم شیر بازی نکن. فردا شب شام دعوتمون کردن. خانواده دوما؟ بله مامان، همونا. دخترم اینو الان میگن؟ چی بپوشیم؟ دست خالی بریم؟ لباسای همیشگیمونو میپوشیم مامان، لازم نیست کار خاصی انجام بدیم. من مادر بزرگشم، نمیشه که. تو دیگه خودتو تیکه پاره کن. من بعد از مدرسه یه شکلات میگیرم و تمام. ببین یه چیز بزرگ و شیک و پیک باشه، بفهمن ما کم کسی باشه نیست. مامان خیلی خوب. با دعا حرف زدم. بابا باش حرف زده، میگه بابام ازم حمایت میکنه. به درک، از دور سخنرانی کردن راحته. نه خیر، فهمیده خانواده پسر ثروتمندن. این کایهانه، رگ میبینه خون میکشه. بچه ها چرا اینطورین؟ اگه تاییدشون کنی خوب عالمی، اما کافیه یه بار بگی نه، از تو بدترش نیست. تو هم اینطوری بودی، همه بچه ها اینطوری هن. مامان من اشتباهی به این بزرگی نکردم. عزیزم اشتباه بزرگ و کوچیک نداره. همه بچه ها یکم نمک نشناسن. تو براشون جون میذاری، خودتو فداشون میکنی، اما نمیفهمن. مگه خودتو تیکه پاره نکردی که بعد از جداییت بچه ها اذیت نشن؟
بفرما. امروزم بود همون کارو میکردم مامان. اونا عشق منن. این جدا، اما یکم همدردی بد نیست. ولش کن. تو چی شده عزیزم؟ هیچی، خوبم، نگران نباش، یکمی خستم. فهمیدم. با مادرت یکم بحث کردی آره؟ اما ناراحت نباش عزیزم. مامان زنگ زده برای شام دعوتش کرده، فردا میاد. یعنی چی؟ مامان که به من چیزی نگفت. نمیدونم، شاید میخواد غافلگیر بشی. نه، مامان من اهل غافلگیر کردن نیست. لابو تو مدرسه خیلی کار داشته، یادش رفته بهم بگه. میگی غافلگیر نمیکنه نه؟ آره، مامان من همه چیش رو که حوصله یک کلک و قایم باشک بازی نداره. زیادم محبتش رو بهت ابراز نمیکنه، اما خب خیلی دوستمون داره، خیلی فداکاره، جای شکی نیست. اما اصلا کسی نیست که با زبون و بغل محبتش رو نشون بده. عزیزم بیا، قربونت برم، تو عزیز دل منی. تو ناراحت شدی؟ نه، تو بچگی می شدم، اما بزرگ شدم دیگه ناراحت نمیشم، عادت کردم. یعنی ابراز عشق مامان متفاوته دیگه، چیکار کنیم؟ ولش کن، من دیگه میرم پایین مامان تینا رو ببینم، کمکشون کنم ببینن عروسشون چه کدبانویه. خیلی خوب، باشه ببینم. تو درد داری؟ نه ترس، یه درد کوچیک همین، چیزی نیست. نه خیر، درد کوچیک و بزرگ نداره. تو ببین، تو حامله ای، بریم پیش دکتر. چه دکتری؟ اوه فاتحه، تو الان اینطوری باشی 9 ماه از دستت بیچاری میشم و گفته باشم. واقعا خوبی؟ خوبم، هیچیم نیست، نترس. خیلی خوب باشه. یواش. خیلی خوب. همه چی حاضره آره؟ حاضره خانم. گوشتو از فر در آوردیم؟ بله در آوردیم. دوبله شده در استودیو جم. خسته نباشید مامان پنبه. ای جانم عزیز دلم، قربون مامان گفتنت برم. من گفتم کمکتون کنم. الانم فاتح گفت مامان اینا رو شام دعوت کردین، خیلی ازتون ممنونم. شما یکم ما رو تنها بذارین خب؟ دعا جان، از مامان جونت عصبانی نباشی ها. آدما از چیزایی که نمیشناسن میترسن. خب اونم میترسه دیگه، همین. شما ناراحت نشدی؟ نه عزیزم، ناراحت برای چی؟ در ضمن ماهای اول ازدواج تا خانواده ها همدیگر رو بشناسن از این چیزا همیشه پیش میاد، طبیعیه. واقعا؟ آره عزیزم، خودتو اذیت نکن. باشه خیلی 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 ازتون ممنونم. عزیز دلم، تو هم دختر خودمی، تازه پسرم تو رو انتخاب کرده، این مهمه. خیر باشه، خبریه؟ با دخترم دعا درد دل میکردم. خیر عزیزم، همش تا روز اومدی، دردت چیه؟ نیلا جون، درد و دل کردن دلیل نمیشه حتما دردی داشته باشی. در این حال به معنی صحبتهای خالصانه هم هست عزیزم. خوب شد گفتی یا امروزم یه چیزی یاد گرفتم. شماها با هم خواهرین، شما هم گاهی درد و دل میکنین نه؟ ای وای، چی شد دخترم؟ هیچی، نگران نباشین، یه ذره درد دارم، یکم قبلم چطوری رفت شد ها؟ مامان جون میگه چیزی نیست دیگه. فکر کنم چشمت زدن، به خدا چشمتون زدن دخترم. الان دعا میخونم فوت میکنم، تا یه لحظه بشین. بیا دخترم، بیا قشنگم، بیا.
دارم خفه میشم به خدا. خیلی کلافم فاطمه. همه یه جوری شدن. مدرسه که هر روز یه ماجرا داریم، اما من به این همه بلبشو عادت ندارم. چرا؟ چون تو آدم منظمی هستی آذرخش. آره. نظم زندگیت یه ذره به هم بخوره، افسار چیزی از دستت در بره، سیستم تو از کار میفته. آره عزیزم یکم راحت باش فدات شم. اگه بشه راحت بود منم میشم فاطمه. دلخور نشیا. یه چیزی بهت بگم؟ یه انتقاد بزرگ تو راهه، درسته؟ نه انتقاد نمیشه گفت، ولی ببین سالاست که تنهایی. تو زندگیت غیر از کارت و بچه‌هات هیچ چیز دیگه ای نیست. شایدم برای همین انقدر جوش اینا رو میزنی عزیزم. یعنی چی؟ من میگم یه مرد داشته باشی. یکم من با اون وقت بگذرونی، مثلا باهاش یه سفری بری، یه رستورانی بری، مگه بده؟ خیلی برات خوبه. خواهشم بس کن فاطمه جون. تو رو خودت هم از اونایی نباش که خوشبختی و وابسته به مردا میدونن. باشه میگم شبا به جای اینکه بیای خونه من با دوست پسرت مثلا بری سینما مثلا. نمیخوام فاطمه. دختر من ازدواج کرده. من حالا تو این سن و سال بیفتم دنبال عشق؟ تا روز آخر عمرت همینطور تک و تنها بمون. آفرین. من با زندگی و تنهاییم خوشم. ممنون. نورسما، مردای خونه کجان؟ سفره حاضر هنوز نیومدن. تو اتاق کارن، همشون سر یه جلسه اینترنتی هن. کم کم پیداشون میشه. باشه دعا جون، تو اگه گرسنت شده یکی دو لقمه بذار دهنت گرسنه نمونی. خب نه من حالم خوبه، اما بعدم نمیاد به مامانم زنگ بزن. باشه زنگ بزن. آفرین دخترم. ای وای خدای من، باز چی شد؟ نگران نباشین، درد دارم اما الان خوب چند میشم. لحظه قبلم درد داشتی. خدا به خیر کنه. زیاد تو گشت و گذاری عروس خانم. تو ماهای اول حاملگی باید مراقب باشی. میگم تو یکم دراز بکش دخترم. نه نیازی نیست. برم دستشویی صورتمو بشورم برگردم پیشت. باشه برو بشور برو. دوبله شده در استودیو جن. این چه شد یه؟ مووی باس. مامان تو خیلی به این دختر رو میدی. این دختر یعنی چی نیلای؟ اون عروسمونه. مامان جون بی خودی داری شلوغش میکنی، همش واسه جلب توجهه. بله حق با آبجه مامان. تو چون روی فاتح حساس تری، همه چی راجع به اون برات با ارزش تره. ای خدایا خداوندا، آخه این حرفا رو از کجا در میارین؟ باورم نمیشه. چه خبره؟ واسه اون ننه بدعنقشم که 100 جور غذا گذاشتیم. یواش در خودم. حتی برای پدر مادر منم اینطوری برای اونا هم این نکردیم. کارو میکنم. دعوتشون کن، برای اونا هم میپذیم. خدا الان میشنویم. من خونریزی دارم. ای خدا پناه بر تو. دعا. دیگه چشه؟ بچم بایستو ببینم. دعا مامانی. نورسما چی کار کنیم؟ مامان جون باید سری ببینیمش بیماری. باید به بابات خبر بدیم. باشه ما اینجاییم، شما برو خبر بدی. برو اینجا براش دعا بخون، فوت کن. باشه
تو هم بخون نیلای، هرچی بلدی بخون. بگیرش. درست میشه، نگران نباش. چه بسیاری شده باشه. گریه نکن، درست میشه، چیزی نیست. نترس، خوب میشه، چیزی نیست. آروم باش، آروم باش. دخترم زود باشه یه بشقاب شیرینی بهم بدین. خانم چی شده، خوبی؟ به عبدالله خان یه خبر بد باید بدم. بدو دختر، بدو چنگالم بذار. بده. خدای خودت کمکم کن خدایا. خوبه، خدا رو شکر جلسه خوبی بود بچه ها. فاتح تو فردا گزارش رو طبق خواست آقا متین تصدیق کن، بعد براش بفرست. باشه بابا، حتما. خب دیگه بریم. پنبه خانم بعد اونقی نکن. آخ بفرما اومد. عبدالله خان باقلوا آوردم، دهنتو باز کن زود باش. بسم الله الرحمن الرحیم. مامان چی شده؟ عزیزم باقلوا بخور، بدو باید بریم بیرون باشه. خانم چه خبره؟ مامان بگو دیگه چی شده، چه خبره؟ عروس خون ریزی داره. چی؟ خون؟ یه لحظه آروم باشین، دست پاچه نشین. به راننده بگو ماشین رو روشن کنه. بچه رفت. خدا نخواد هیچی نمیشه. بدو سریع تر حاضر شد. سریع ماشین رو حاضر کنین، میریم بیرون، سریع. خب دیگه منم برم. بازم بیا اینجا. فردا شب خونه اونا دعوتی. مطمئنم با سردرد برمیگردم. اگه دیر نبود میام پیشه. هر چقدرم که دیر بود بیا، فضولیم گل میکنه. فقط شما رو کم داشتیم پنبه خانم، ببخشید عزیزم. بله آذرخش خانم، حال شما خوب هستی؟ ممنونم پنبه خانم، خوبم ممنون. شما چطورین؟ شکر خدا. میخواستم یه چیزی بگم. بفرمایید. یه جای نگرانی نیست. چی شده؟ دعا چیزی شده؟ بسم الله الرحمن. یه خونریزی کوچیک داشت. بله؟ چی شده؟ نگران نباشین. ما حقیقتش یه بیمارستان داریم میبریمش اونجا. همه داریم با هم میریم معاینش. باشه الان میام، همین الان من میام اونجا. چه خبره؟ دعا خونریزی داشته. چی؟ وایسا نه نیازی نیست، بهت زنگ میزنم. آخ مغزم کلید کجا گذاشتم؟ زنگ میزنم بهت خبر میدم. اومد. دعا کجاست؟ خوبه خدا رو شکر. بچه هم خوبه، دکتر بالای سرشه. کبوتمانم، خدا نومونو به همون بخشید. من فکر دخترمم پنبه خانم. نگران نباشید آذرخش خانم، دعا کاملا خوبه، دکترمونم خیلی خوبه. یکم بعد میاد صحبت میکنید. به خیر گذشت. ممنون. فراموش نکن از این به بعد دوندگیاتو باید کمتر کنی. یعنی چی؟ قراره همش اینجوری بخوابن؟ البته که نه، همیشه نمیخوابی، اما مدت طولانی سرپا بودن و بال کشیدن ممنوعه. تا 3 ماه ورزشم نکن. دعا جان شنیدی؟ شنیدم. ماهای اول بارداری خونریزی پیش میاد، عادیه، اما باید خیلی مراقب باشید. منم پرهیز و ویتامینای لازم رو براتون مینویسم. باشه، خیلی ازتون ممنونم. سرم تموم شد، میتونین بریم. با اجازهتون. خیلی ممنون. حالش چطوره؟ هم مادر هم بچه کاملا خوبن، جای نگرانی نیست. خدا رو شکر. عبدالله خان قربونی میکنیم باشه. میتونم دخترمو ببینم؟ بله البته. متشکرم. با اجازت. دعا جون خوبی؟ بفرمایین آذرخش. بد نیستم. تو خوبی؟ البته یکم ترسیدیم اما خوبم. منم ترسیدم، فکر کردم اتفاقی برات افتاده. منم ترسیدم اما خدا رو شکر بچه خوبه. دکتر گفت باید از دوندگی زندگیش کم کنه. درست گفته. مادری از همین شروعش هم فداکاری میخواد دخترم. مهم سلامتیته، بقیهش درست میشه. چشمو هم بذاری میگذره. میرم به مامان بابام سر بزنم. باشه فاتح، من پیشش. باشه.
مامان قهری؟ البته که نه. خب هنوزم از دستم دلخوری؟ نیستم. تو خوب باش. دیگه فکر هیچی هم نکن، باشه؟ باشه. دعا تو اون خونه خوشحالی؟ راحتی؟ اگه بخواین خونه ما میتونین بمونی، خونه بزرگه. من حالم خیلی خوبه مامان جون. مامان پنبه خیلی خوبه، نمیدون چقدر بهم میرسه. مامان باور کن اونجا حالم خیلی خوبه. فکرت پیش من نباشه، باشه؟ تازه اگه خوش نبودم اونجا میموندم آخه. تو خوشحال و سالم باش، دیگه هیچی از خدا نمیخوام، خودت هم خوب میدونی. میدونم. دخترم، آی دخترم تو چش خوردی به خدا. حالا بهتری دیگه عزیز دلم ها؟ آخ آذرخش خانم جون، چشممون روشن. بیا خدا رو 100,000 مرتبه شکر، خدایا شکر. بریم خونه نماز شکر میخونم. مامان پنبه من خوبم، نگران نباشی. ای جانم قربون مامان گفتنت برم من. اما از این به بعد باید خوب استراحت کنی، فهمیدی؟ اگه کوچولومون چیزیش میشد چی آخه؟ اگه دعا چیزیش میشد چی پنبه خانم؟ وای خدا نکنه. به سلامتی برمیگردیم خونمون، مثل گل ازت مراقبت میکنم دخترم. اما کم خوراک مامانش هیچی نمیخوره. سر حاملگی که رژیم نمیگیرن، باید مفصل کره بخوری، قشنگ باید آب قلم بخوری، باشه؟ خب؟ خلاصه این که مامان جون هم باید مراقب خودش باشه هم مراقب بچه. البته هنوز خودشم بچه هست، نمیدونم قراره چی کار کنه. آذرخش تو هم تو این سن حامله بودی. مادری یه چیز غریزی دخترم. بله منم بالبال میزدم که دخترام اشتباهای منو تکرار نکنن مامان، اما همش بیفایده بود. خانواده دومادم بودن. بله اون زن اصلا عادی نیست مامان. چی؟ پنبه خانوم؟ بله مثل پروانه دور دعا میچرخه، دخترم میکنه. هممونو بغل کرد و بوس کرد. چندشم شد. درستی که یه خودت. خیلی دیگه کجا میبینیم مردم همون بوس و بغل کنن؟ بعد از پاندمی هممون نگرانیم. اما چی بگم بهش؟ جاهلن دیگه، نمیفهمن. میخواد غذا درست کنه به خوردش بده. این دختر خودش مادر داره. زن صبر کن خودمون حرف بزنیم، مهلت بده. وای نه. آذرخش تو به این زن حسادت میکنی؟ چی گفتی مامان؟ نفهمیدم. خب میتونه دعا رو دوست داشته باشه، بذار هر کار که میخواد بکنه. مامان خواهشان دست بردار. تو 2 روز کی کشته مرده اون یکی میشه؟ میدونم این زن کیو. اول صبحی دهنمو باز نکن، اصابم به حد کافی خورد هست. باشه امشب شام میریم یا نه؟ بله خب دیگه من رفتم، نباید دیر برسم. فعلا خداحافظ. خداحافظ مامان جان. به سلامت. دعا حالت خوبه؟ خوبم عزیزم، نگران نباش. چی کار میکنی؟ میخوام بلند شم. خیر عزیزم، از جات پا نمیشی، استراحت میکنی. عزیزم من که نمیتونم 24 ساعت اینجا بخوابم. بله این هفته نمیرم دانشگاه، گواهی دارم، اما هفته بعد حتما باید برم. دعا من نمیخوام تو حاملگی بری دانشگاه. یعنی چی؟ عزیزم دانشگاه خیلی دوره، کل روز تو راه میگذره، بین کلاسا مجبوری راه بری، پله بالا پایین بری، خسته میشی. خب دکتر چی گفت؟ دوبله شده در استودیو جم. باید از دوندگیمون یه مقدار کم کنیم. باشه
اما آخر چطوری؟ 1 سال فاصله میدی. خب بعد از تولد بچه‌مون قشنگ میری دانشگاه. یعنی درسمو که ول نکردم، فقط یه کمی فاصله میدم اگه نه؟ همینطوره. آره. آخه عزیزم جواب مامانمو چی بدم؟ تو همچین شرایطی مادرت هم به فکر سلامتیت میشه. مسلما نمیتونه دست تو بگیره به زور ببرت دانشگاه. تازه تو دیگه متأهلی، یه زن حامله هم هستی. اولویت تو دیگه اینجاست، خونت. باشه، حق با توه. دعا. مادرت شاید عصبانی بشه اما کاری نمیشه کرد. من برم، بابا منتظره. باشه، منم همراهت میام. کجا میای تو؟ یکم استراحت کن. فاتح، من مریض نیستم عزیزم، لطفاً. در ضمن من خیلی هم خوبم. قرارش چیکار کنم؟ بالا پایین بپرم؟ خیلی خوب، باشه بیا، معلومه بند نمیشی. باشه. مامان، پس این عروس کجاست؟ سرکار خانم خوابن. نگفتم چیزش نیست؟ نگاه کن تو رو خدا، این حرفا چیه؟ همین دیشب بیمارستان بود. بودم اومد. نیلای جون، تو با این دعا چه مشکلی داری عزیزم؟ دست درد نکنه مامان جان. نوکه میاد به بازار کهنه میشه دلازار. چطوریم بابا جون؟ ممنون دخترم، تو چطوری؟ برادرت بیاد میریم. باشه بابا. عبدالله خانم جان، مادرت خوراکی نتپون تو حلقم، معدم از دست درد نکنه. من کی خوراکی چپوندم تو دهنتون؟ هیچ وقت. کی قراره قربونی بشن ها؟ خدا بخواد امروز انجام میشه. خیلی خوبه، اما یادشون نره رو گوسفندا اسم عروسمو بنویسن. یادت نره ویدیوشو برامون بفرستی. منم امروز از عروس وکالت میگیرم. خب خانم، مگه عید قربانه؟ چه وکالتی؟ من مثل همیشه برای شکر یا قربونی میدم پخش. باشه، بازم برای احترام باید بپرسم. اینجوری خبردارم میشه. باشه، من همه چی رو حل میکنم، بعدش به عروس خبر بده. صبح بخیر. صبح بخیر دختر. صبح بخیر. دعا جون چرا پا شدی آخه؟ نگران نباش مامان پنبه جون، من حالم خوبه. اگه خوب نبودم که بلند نمی شدم. مراقب خودت خیلی باش. خب هوای خودتو داشته باش. دعا، ما رو حسابی ترسوندی. الان حالت خوبه؟ خوبم نورسما، ممنونم. آبجی بگو. یعنی بهتر منو آبجی نورسما صدا بزنی. ببخشید. خب دیگه ما بریم. بفرمایید. به سلامت آقا. پسر خاله گلم، چی کارا میکنی؟ اول صبح چه شنگول؟ آقا یه سوال. من یه دوست خیلی صمیمی دارم، همسایمه. زن خیلی خوبیه، جدا شده، 2 دخترم داره. یعنی خیلی خانوم با فرهنگی، خیلی هم خوشگله. خب من میگم تو آشنا زیاد داری، 10,000 تا موکل داری. خب مثلا مثل خودت، خوشتیپ، قابل اعتماد،
اگه سرش به تنش بیارزه سراغ داری؟ اگه هست میخوام با هم آشنا بشن. نظرت چیه؟ فاطمه منو هیچ در واقع یکی هست. جدی میگی؟ آره اما باید بپرسم. نه هیچی نپرس. منم هیچی نمیگم. فکر کنن اتفاقی پیش اومده. دل دوستمو نشکنه ها. نه خیلی خوب و محترمه. باشه پس برنامه‌شو بچینیم. ایوان عجب جایی میشینن. خیلی خوشت اومد دخترم؟ نه مامان تعجب کردم. ببین کیا رو نمیخواد. چی من؟ عصبیش نکن هنوز داخلم نرفتی. اولا اونا باید قدر ما رو بدونن. چی من؟ تو این دور زمونه همه دنبال چتر انداختن توی خانواده ثروتمندن. ما داریم نشون میدیم که ارزشمون خیلی واقعی تره، اما نمیدونم اونا درک اینا دارن یا نه. از بحث کردن راجع به ارزش عقیده خسته شدم. بس کنین دیگه. مهم خوشبختی دعاست، فقط همینا. خیلی خوب باشه مامان، خیلی خوب. شبتون خوش. اگه موافق باشین میخوایم تو این هفته عروسی رو برگزار کنیم. هر طور که دعا و فاتح خودشون میخوان. بله خوبه، ما موافقیم. توی یک هفته چطوری آماده بشیم؟ حالا اگه یک ماه بود باز یه چیزی. من فکرشو کردم. به نظرم اگه همه چیز رو به خاله بسپاریم سریعتر همه چیز حاضر میشه. با شعله صحبت کردی؟ حرف زدم. دعا جون ما هنوز با خالت آشنا نشدیم نه؟ نه آشنا نشدیم. دعا دخترم، اون روز توه، طبق خواست تو میشه. ممنونم بابا جون. خواهش میکنم. خالت تو کار تدارکات جشنه نه؟ عروسی، مراسم بیبی شاور، هر کاری میکنه. شرکتش هم خیلی بزرگه، کارهای قشنگی انجام میدن. خیلی هم خوبه. خدا به کارش برکت بده دخترم. آمین. ممنونم. آمین. غذا و مشروبات هم هتل فراهم میکنه؟ تو عروسی مشروب بیدی؟ از مهمونه با چای پذیرایی بشه؟ این راستش طرف ما که خیلی خوشحال میشن، اما طرف ما هیچ خوشحال نمیشن. یه راه چاره پیدا کنیم. با اجازه داداش فقط بین مهمانای شما پخش بکنیم. پس بین دو گروه پردم بکشیم. نه خب عرض کردم که اینطوری میشه حلش کرد. آقا آمر، میتونی بگی آمر. باشه آمر. کنجکاوم ببینم تو هم از این ممنوعیت الکل استقبال میکنی؟ قضیه به من ارتباطی نداره. به نظرم اهمیتی نداره من چی کار میکنم. برای جوونا میگم. به خاطر اونا همه باید سعی کنیم یکم آرومتر و ملایمتر از این باشیم. خب فقط برای مهمونی شما الکل پخش میشه اگر همه با این فکر موافقین. آره به نظرم فکر خیلی خوبیه آمر جون. قبول. بینشون پارتیشن میکشیم. خب
عزیزم میخوای قضیه دانشگاه تو الان پیشون بگی؟ مامان، بعد از اتفاقای دیروز من و فاتح تصمیم گرفتیم. من یه مدت به درسم فاصله میدم. مامان، دکتر گفت از دوندگیات کم کن. خب منم برای همین. تو فکر کردی کم کردن دوندگی یعنی درس تو ول کنی تو ها؟ دوبله شده در استودیو جیم. میخوای از دوندگیت کم کنی؟ عروسی رو کنسل کن. جوونا این تصمیم رو گرفتن، ما هم باید احترام بذاریم. جوونا این روزا خیلی تصمیم رو گرفتن. من از همون اول گفتم درس دخترم خیلی برای من مهمه. اونم به هم قول داده بود. باشه مامان جون، من که نمیگم درسم رو ول میکنم، فقط یکم فاصله میدم. بعد از تولد بچه ادامه میدم. پس تو هم عروسی رو کنسل کن. دعا آذرخش خانم، دیدگاه های شما انگار از سلامت دخترتون مهمتره. ببخشید؟ چه ربطی داره عبدالله خان؟ عبدالله خان آروم لطفا. تا امروز هیچی نگفتم، اما آخه منم به عنوان بزرگ خانواده اجازه بدین 2 جمله بگم. حتما بفرمایید. این بچه ها ازدواج کردن، حق دارن عروسی بگیرن، دلشون عروسی میخواد. تا جایی که میدونم دخترمون بالغه. آها، یعنی میگین به عنوان مادرش حق حرف زدن نداری، درسته؟ اختیار دارین. البته که رضایت مادر پدر مهمه، اما مجبوریم به تصمیم بچه ها احترام بذاریم. مامان جون، به نظرت الان وقت بحث کردن آخه؟ ما بحث نمی کنیم دعا جون، به عبدالله خان چشم میگیم. ای بابا، بیا دیدی؟ از هرچی میترسیدم یکی یکی سرم اومد. دعا گفتم درس و ول میکنی. ببین دیگه چیا قراره سرمون بیاد. من دیگه بیشتر از این نمیکشم. متشکرم مامان خواهش میکنم بمون. آذرخش خانم کجا با این نجله؟ آذرخش خانم خیلی ممنونم، خیلی متشکرم. همینقدر کافیه. مامان بریم. شب همگی بخیر. بازم تشریف بیارین. شبتون بخیر. شبتون. من بدرقتون میکنم. شبتون بخیر. شب همگی بخیر. ای بابا سلماز خانم، آخه اینطوری که نمیشه. مامان تو زده به سرت. مردم ما رو شام دعوت کردن، تو از سر میز پا میشی میری. چرا اینطوری میکنی؟ من ساکت، خیلی عصبانیم. هرسمو سرتو خالی میکنم. مامانی تو یه چیزی بهش بگو. من چی بگم دخترم؟ زبونم بند بگی حق با اون مردی کس میکشمه. تا ساکت. میدونستم دیر یا زود این اتفاق میفته. اینا هنوز قدمای اوله. ای خدا، اما من میدونستم اینا سرمون میاد. آذرخش این راهش نیست. راهش چیه مامان؟ راهش چیه؟ مامان خواهرم ناراحت به درک بشه. هنوز اول ناراحتیاشه. همینطور داره تبدیل میشه به یه زن خونه دار که فقط بچه پیش میکنه. زندگیش از زندگیش هم هیچی بعید نیست دیگه. فهمیدی؟ مامان خواهرم عاشقشه. مشکل اصلی هم همینه. مشکل اصلی همینه. میدونی عشق چیه دخترم؟ عشق یه مشکل بیناییه، درمانش هم ازدواجه. عاشق میشی، فقط یه مش خیال میکنی، بعد از ازدواج واقعیت پشت اون خیاله. این یه حرف حسابه. خلاصه این که عشق فقط یه فاصله کوتاهه که بعدش فرق خیال و واقعیت رو میفهمی.
اوه خیلی ممنون، مغزم هنگ کرد. دخترم این حرفا بیمورده، تا تجربه نکنن نمیفهمن. میخواد درسشو ول کنه، فاصله میده مامان.